Dolomiti 510, descent level 120, inbound Pomax, information Alpha, Charlie category. Dolomiti 510, radar, good morning, descend flight level 80, after Pomax, fly heading 245. حسین غریب مادر توی یار باد دل من یه روزی میاد آقا جون که منم سنگ تو باشم پشام و موقع مرگم زیر پات گذاشته باشم پشام و موقع دلش از همه بریده اونی که واسه یه بارم هنوز آقاشون ندیده اونی که واسه یه بارم دل من عاشق میمونه دائم از شما میخونه منو میشناسی آقا جون من همون دیوونه تمام مردم دنیا ما رو میخونن دیوونه آره ما دیوونه هستیم بی خیال این فکر